میتونه از فاصله خیلی دوری بوی غذا رو استشمام بکنه. چرا باید اینطوری باشه؟ برای اینکه مواد غذایی محدوده، همون مواد غذایی محدود رو در فاصله دور هم که باشن باید بتونه چیکار کنه پیدا بکنه. اما در محیطی که مواد غذایی فراوانتر هست نیاز به همچین قابلیتی نیست. حالا این چطوری به وجود اومده؟ اینطوری فکر کنید که خرس‌ها که توی قطب زندگی میکردن انواع مختلفی داشتن، یه سری حس بویاییشون قوی بوده، یه سری ضعیف بوده. خب اونایی که ضعیف بودن غذای کمتری به دست آوردن و به تبع از اون ضعیف‌تر شدن، توی رقابت‌ها کم آوردن و در نهایت حذف شدن. در مورد روباه قطبی هم صدا هست همینطوری، یعنی خیلی میتونه هر گونه حرکتی رو حتی اگر 3 متر مثلا زیر برف هم باشه میتونه حس بکنه، این ارتعاشاتی رو که اون حالا هر چیزی که هست داره ایجاد میکنه اینها رو میتونه حس بکنه. این قابلیت از کجا ایجاد شده؟ از همون انتخاب طبیعی و خیلی چیزهای دیگه که میشه از اینها مثال زد. من خیلی نمیخوام این بحث رو به حاشیه ببرم. یا مثلا شتر لاما و شتر صحرایی، خیلی تفاوت اندکی توی رشته ژنی این دوتا موجود زنده هست، ولی میبینید که چقدر با هم متفاوتن و هر کدوم واقعا کارهای خاص خودشون میتونن انجام بدن، ولی هر دوی میشه گفت خیلی تفاوت کمی دارن با هم دیگه. و میبینیم که محیط صحرا با محیط کوهستان چه تغییراتی روی اینها در واقع ایجاب کرد. همه اینها ما رو رهنمون میکنه به یک سمتی که میخوایم اینها رو به یک زبان علمی توصیف بکنیم. این چیزی که علم ژنتیک در واقع بهش میپردازه. طبیعت تلاش کرده الان من و شما به عنوان میشه گفت که آخرین موجودی که توی در واقع بحث تکامل به وجود اومده، باهوش‌ترین موجود، شاید کامل‌ترین موجود توی دیگه آخرین مرحله تکامل شاید حالا به وجود اومده، میشه گفت که حاصل تلاش میلیون‌ها سال این طبیعت هست. ولی کجا این اطلاعات رو ذخیره کرده؟ شما الان مثلا یه کار ارزشمندی انجام میدید، بالاخره یه جایی یه ذخیره میکنید، از این یه بکاپ میگیرید و کارهای دیگه. این کار رو باید انجام بدید، یا اینکه برای خودتون بمونه برای مراجعات بعدی، یا اینکه اون ذخیره کنید که آیندگان کار شما رو تکمیل تر بکنن. طبیعت اساس و اصلش بر اساس مولکول‌های شیمیاییه و هر چیزی هم حافظه‌ای هم بخواد ایجاد بکنه با همین مولکول‌های شیمیایی باید ایجاد بکنه. و خیلی جالب توی استراتژی خیلی جالبی اومده یک سری مولکول‌های خیلی عظیم و توسعه‌ای رو که ساختارش خیلی به هم تنیده هست، به راحتی نمیشه به درون این ساختار نفوذ کرد و تغییر ایجاد کرد. یه حافظه باید حافظه روباستی باشه دیگه، یعنی یه جور مقاوم باشه در مقابل تغییرات، نه هر کسی نتونه بهش دسترسی داشته باشه. این رو اگر در نظر بگیرید در واقع میبینید که طبیعت دقیقا همین کار رو انجام داده. یک مولکول خیلی عظیمی رو اسم DNA ایجاد کرده و با بلوک‌های اطلاعاتی داره که همه‌شون هم شیمیایی هست، همه‌شون با عناصر شیمیایی ایجاد شده و اینها رو میاد چکار میکنه؟ اینها رو میاد ذخیره سازی میکنه و نهایتا منتقل میکنه به نسل بعدی که اونها هم تغییرات لازم رو توش اعمال بکنن. که ما مولکول DNA داکسی ریبونوکلیک اسید، یه مولکول حالا خیلی بزرگی هست، خیلی ساختار پیچیده‌ای داره، تو همه موجودات زنده داریم. و جالبه بدونید که درصد اشتراک خیلی بالایی حتی بین ما و مثلا گیاهان حتی وجود داره. یعنی حتی نمیتونید فکرش هم بکنید. خیلی وقتا این درصد اشتراک به 30% هم میرسه. یعنی من و شما با یک درخت گردو شاید در حد مثلا 30% تشابه ژنتیکی داریم. به خاطر اینکه چیزایی که مشترک طبیعت بهش رسیده برای زنده موندن و سایر مسائل. که اینها رو چیکار کرده؟ این مثال زدم، ما درخت گردو شاید کم و زیاد باشه، ولی خب هستن یه سری گیاهان در واقع هستن که اینا واقعا با ما درصد اشتراک خیلی بالایی دارن. خود انسان ها، هر دوتا انسانی رو شما در نظر بگیرید رو کره خاکی، هر دو نفر بیش از 99% رشته ژنیشون یکسانه. اون 1% تفاوتی که باعث شده شما این همه تنوع رو الان ببینید. Rồi, chú ra ngồi đi hết rồi đây. Lại thẳng ra đó rồi. Đi rồi đi. Ra đâu con bệnh nó cửa rồi ai biết được.
điện nhau quá không cắt rồi đó. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.